حدوداً 2 هفته‌ای بود که یکی از ثروتمندترین و پولدارترین خانواده‌های شهر GTA دوباره به این شهر برگشته بودن و می‌خواستن یه کار خیلی خفنی بکنن. این خانواده می‌خواست یه دونه مسابقه برگزار کنه که هر کدوم از بچه‌های شهر توی مسابقه برنده میشد. این بچه در حقیقت میشد عضو اون خانواده و کل پولا میرسید به اون. منم از اونجایی که واقعا شرایط مالیم افتضاح بوده، روز به روز داشت خرابتر و خرابتر میشد، بعد هر جوری که بود تلاش میکردم تا بتونم توی مسابقه برنده بشم و بشم یکی از اعضای این خانواده و کلی پول به ارث ببرم و کلا زندگی هممون رو عوض کنم. یو وقت چطورید بچه ها؟ اسمم ادرکسا و خیلی زیاد خوش اومدید به یه ویدیوی جدید بچه ها. یه چند تا نکته من باید بهتون بگم. همین اول کار، اول اینه که من حدودا بچه ها یه 2 هفته میشه که دیگه مدرسه نمیرم. دلیلش هم اینه که راستیتش بچه ها خانواده‌مون دیگه هیچ پولی نداره. من یعنی هر پولی که داشتیم رو خرج کردم، به هیچ جایی هم نرسید. الان تقریبا 15 دلار کلا پول دارم. کل دارایی من الان همین 15 دلار با یه دونه گوشی. این گوشی هم مجبور میشم اگه هیچ کاری نتونم پیدا کنم تا یکی دو روز آینده ای رایان پسر بیا اینجا ببینم. جانم بابا بچه پدرم داره صدا میزنه. ببین چیکار داره. آقا جانم من یکم کار دارم بابا. امروز چیکارم داری؟ ببین رایان، از اونجایی که تو هیچ کاری به غیر از تمیز کردن بلد نیستی، می‌خواستم بدونم میتونی این ماشین منو تمیز کنی؟ باید برم یه کار مهم دارم، باید این ماشین تمیز باشه. بابا نه بابا امروز من کار بچه‌ها، من امروز یه کار عجیب اگر ببین این درست در بیاد زندگی خانواده‌ام عوض می‌کنم. بچه‌ها من حدوداً یک ماه پیش رفتم از این بلیط‌های بخت آزمایی گرفتم. بعد الان می‌خوام برم در سوپرمارکت برم، نتیجهش چی شده؟ با یه 10 دقیقه ربع ساعت اینجور داستانا صبر کن. من الان میام اینجا ردیفش می‌کنم. اوکی بچه‌ها برو بریم. امیدوارم ببین اصلا در اومده باشه. اولین کاری که بچه‌ها می‌کنم یه دونه ماشین خوب واسه پدرم میگیرم، چون می‌بینید دیگه ماشین همسایه‌مون الان خیلی بهتر از ماست. بذار بچه‌ها من برم اولین سوپرمارکتی که دیدم میرم استلام میگیرم برم. امیدوارم برنده شده باشه. تو رو خدا بچه‌ها استرس گرفتم، اصلا بدجور استرس گرفتم. آقا بفهمی بلیط منو بگیر ببین من برنده شدم یا نه. پسرم بذار بلیطتو نگاه کنم. راستیتش ما برنده رو دیروز اعلام کردیم، پس معنیش میشه تو یعنی برنده نیستی دیگه. ای وای آقا نگو به خدا. بچه‌ها اصلا من امروز فقط به شوق این خبر بیدار شدم. 1% فکر کنم برنده میشدم، اصلا زندگیم عوض میشد. چیکار باید بکنم؟ یه جوری بچه‌ها میخوام شرایط خانواده‌مو عوض کنم ولی نمیدونم چه جوری. وات این چیه رو در دیوار؟ بچه‌ها بذار ببینم. خیلی وقت بود از این پوسترها ندیدم رو دیوارا. برگزاری مراسم انتخاب فرزند شایسته برای ثروتمندترین خانواده سال. حاجی وایسا ببینم. اگر فکر می‌کنی رابطه که نه، اگر فکر می‌کنی شرایطشو داری شنبه بیا به اینجا. من میدونم این بچه‌ها میدونن اینجا کجاست. این همون سالونیه که توش چیز برگزار میشه دیگه، استادیوم شهره. آقا شنبه میشه. آره دیگه شنبه میشه فردا. امروز جمعه است. حاجی باورم نمیشه. من میدونم آدرس خونه اینا، یعنی همه شهر میدونن خونه اینا کجاست. بذار برم بچا در خونه شون، بذار ببینم میتونم شانس خودم امتحان کنم. ای خدا اگر این بشه از 100 تا بلیط بخت آزمایی هم بهتره. برو فقط یکم دوره تا اونجا من رکاب بزنم نمیرم. تو خونه شون. حاجی خونه رو نگاه کن. بچا باورم نمیشه. داداش بچه‌ها تمام ماشینای رویاهام الان جلوی چشمم. باورتون نمیشه. مرسدس بنز، شورلت، پورشه، لامبورگینی، فراری. آقا من کیا میدونن بچه ماشین مورد علاقه من چی؟ مطمئنم دیگه بچه 90% کسایی که ویدیو رو مرتب دیدن میدونن دیگه. ماشین بچه مورد علاقه من رولز رویسه، ولی اینم رولز رویسه، ولی نه اون مدلی که من دوست دارم. اون مدلی که من دوست دارم حالا امیر اگر عکسشو پیدا کردی بذاری گوشه بچه‌ها ببینن. رولز رویس بچه مدل گست 2018. من 2018 شم واقعا دوست دارم. بچه‌ها تمام ماشینای رویاهام الان جلوی چشمم. باورتون نمیشه. مرسدس بنز، شورلت، پورشه، لامبورگینی، فراری. ماشینا رو تا اون ته ماشینه. آقا بذار بچه همینه پولدارترین آدم شهر همینه. ای خدا. آقا میگم سلام خسته نباشید. میگم که من آگهی شما رو دیدم. شما مثل این که فرزند می‌خواستی. آره پسر جون اگه نمیدونی مسابقه فرداست، برو فردا بیا تو مسابقه ببینم چی حالیته. اگه خوب چیزایی که ما بهت گفتیم و بلد بودی میتونی بیای عضو این خانواده بشی. ای بابا گفتم این پولا رو از وسط بردار دیگه. ای پام میخوره بهشون، ای میخوام بخورم زمین. ببخشید خانم سپردم بیا جمعشون کنم. حالا شما یکم احتیاط کن. پسر جون چطوری؟ میگم فردا بیا ببینیم باید چیکارت کنی. امروز که هیچ کاری نمیشه کرد. خب من میگم
دیروز یه راهی نداره، من میتونم خیلی از کارا رو بکنم ها. نه والا راستیتش تو به نظرم خیلی هم شرایطی که ما میخوایم. حالا فردا بیا ببینم میتونم چیکار کنم واسه اوکی. یکم چیز بود، یکم حالش خوب نبود با این قضیه که من اومدم، ولی آجی من این خانواده رو میخوام. من اگه بتونم بچه یه دونه از این اسکناسای تو رو به دست بیارم با کل زندگیمو حداقل میتونم دوباره مدرسه رفتن رو شروع کنم، چون یه ماشین واسه پدرم بخرم، یه کاری بکنم دیگه. نمیدونم بچه باید صبر کنیم تا ای بابا این پدر ما. الو جانم پدر. میگم که تو قول داده بودی تا 10 دقیقه دیگه این ماشین منو تمیز کنی. چی شد آقا؟ من عجله دارم. آقا دارم میام خدا. بچه اینجا رو نگاه کن آقا، اصلا ماشینه رو عین کارخونه تمیزش کردم. خیلی بچه وقتمو گرفت. بذار ساعت رو نگاه کنم، ساعت تقریبا 8 شب. آجی من دیگه خستم، نمیدونم باید چیکار کنم، ولی خداوکیلی ماشینه دیگه برق انداختم روشا. بیا پدر جان، اینم ماشینت، بیا برو اشغال کن دیگه. اوکی بچه من برم تو خونه یکم استراحت کنم، بخوام که فردا واقعا روز بزرگی، هر جوری که هست بعد خودم واسه مسابقه آماده کنم که هیچ کس به غیر از من نباید برنده بشه دیگه، چون هیچ شانسی نداریم. راستی بچه اگر تا اینجا ویدیو رو دیدین و خوشتون اومده و حال کردی، حتما بچه این ویدیو رو لایک کنید. یه 2 ثانیه بچه کار داره، حتما این پایین ویدیو یه دونه 60 اینجوری از یه 2 ثانیه وقتتون میگیره، بزنید که بچه با این کارتون خیلی به من کمک میکنید که ویدیوهای خیلی خفن تری واسهتون بسازم. اگرم بچه از اینجور سب ویدیوهای ثروتمند شدن این مدلی هم دوست دارید، به یه دونه قلب بنفشین توی کامنت ها مثل همیشه، یادتون نره اصلا. عشق منید بچه، برو برید. آقای رایان شما دیاره آخرین نفر، بفرمایید داخل. آره من آخرین نفرم. ایول بچه‌ها قشنگ 1 ساعت و نیم من اینجا وایسادم. ببینید مثلا اینقدر طول میکشه، همون 1 ساعت میومدم اوکی بود دیگه. برو بریم بچه، این طرف بریم. آجی این طرف وای استرس گرفتم. بچه‌ها من تنها کاری که میخوام بهشون نشون بدم، یعنی تنها کاری که میتونم بهشون نشون بدم همون هنر تمیز کردنمه دیگه. به غیر از این راهی بلد باورم نمیشه. گریه من داره کاری که میاد. از دستم برمیاد انجام دادم، ولی اونا منو ردم کردن. ای خدا. میگم که تو رو اخراجت کرده، مثل اینکه شغلت خیلی خوب نبوده دیگه. همه مثل اینا که حرفه‌ای نیستن دیگه. ان شاءالله موفق بشی. آره ارواحی کت بده، اینا اینقدر سختگیرن و هیچ بچه‌ای رو قبول نمیکنن. یه معیارای خیلی سختی دارن. آره یه کاریش میکنه. اوه بابا نر. اوکی بچه استرس چی گفت یارو؟ چی مگه میخوام؟ بچه من این ماشینه رو گفتم اینجا آماده کن. بابا این ماشینه که تمیزه که. خدا بگم چیکارتون کنم. من 100 بار بهشون گفتم آجی یه دونه ماشین کثیف به من بده. حالا نگاه کن آخه این ماشین رو چجوری تمیزش کنم. سلام آقا. آقا اینا بدجور دارن نگاه میکنن، من دارم وای بچه‌ها فقط واسم آرزوی موفقیت کنید، هیچ چی دیگه نمیخواد. تمیز شد. تمیز آقا، تمیزتر اینه نمیشه دیگه. خیلی خوب دیگه کافیه، دیدی مهارتتون. خب بچه‌ها خدا چطور بود؟ خوب بود؟ پسندیدی یا نه؟ خیلی کارم خوبه. نه نیمه ماشین قشنگ برق انداختم واسهتون. ببین کارت خیلی خوبه، ولی خب ما یه بچه‌ای می‌خوایم که همه فن حریف باشه دیگه. از معیارایی که زنم خواسته اینه که حداقل به 10 تا زبون مسلط باشه، بعد اینکه خیلی هم به درس علاقه داشته باشه، ریاضیش خوب باشه خیلی مهمه. 10 تا زبون؟ مثلا زبون فارسی رو زود دارم حرف میزنم، چجوری 10 تا زبون؟ یعنی الان من رد شدم؟ دوست ندارم اینو بهت بگم، ولی آره تو رد شدی متاسفم پسر. شانست امتحان کن، امیدوارم حالا سال بعد اگه قبول کردیم مسابقه برگزار کنی، امیدوارم که تو برنده باشی. وای عجب گرفت. یه دونه برنامه من تو زندگیم داشتم، اونم به فنا رفت. هنوز نرفتی. بیا با هم دیگه میریم داداش، بیا با هم دیگه میریم که گند زدیم. بیا داداش الکی ما رو یه دلخوش کردن مراسم انتخاب فردا. ما نخواستیم بابا. الله به خدا از صبح زود، از صبح که نه از دیروز ما رو. بچه این ماشین یارویه که این ماشین اون دو ماشین زن این خانواده رو داره. آقا وایسا آجی بودو چقدر اون داره یواش میره. بچه ماشین خانواده رو دزدید. بیا پایین زنگ نداره، چرا بوق نداره دوچرخم. بابا وایسا دیگه، وایسا پدر سوخته، وایسا بهت میگم. بیا پایین ببینم. بیا پایین. فکر کنم این ماشین صاحب نداره ها. وایسا ببینم. بچه‌ها چه ماشین خوشگلی آجی، ولی من بعدیش اینه که بلد نیستم اصلا. یو خدا یو پسر جون با این سنت حیف نیست از الان بخوای بری زندان؟ داداش چی داری میگی؟ من زندان چیه بابا؟ من خدا این نفر ببین من از اونجا اومدم بیرون از اون مسابقه، بعد دیدم یه نفر داره ماشین یارو رو میدزده، گفتم بذار برم ماشینشو نجات بدم دیگه. بعد ماشین رو از دست یارو گرفتم. شما مثل چه میدونم حالا نمیخوام چیز بدی بگم، یهو بالا سرم از ظاهر شدید. خب نمیدونم بعد چیکار کنی. من حرفتو قبول دارم، با اینکه همکارم قبول نداره. منو تو رو اینجا آزاد میکنم، خب ولی وای باحالت اگه از این بعد بخوای از اینجور کارا بکنی. آقا دستتون در نکنه، دستتون در نکنه. بابا
داداش معنی آزاد کردن پلیس هم فهمیدیم ما بچه‌ها اصلا پول نداشته باشی همینه وضعیت همینا. Here we go again. آخه مگه میشه اینقدر پول در آوردن سخت باشه بچه‌ها؟ این همه آدم پولدار ما توی سطح شهر. من اومدم ماشین اینا رو بدزدم که تو بتونی بری عضو خانواده‌شون بشی، ولی یه پسر بچه پدر سوخته نذاش من این کارو بکنم. خب الان نمیدونم باید چیکار کنی، ولی هر جوری که هست تو باید عضو این خانواده بشی و بعدش بکشیشون و ثروتشون رو همه رو بدی به ما. بابا حالا بابا میخوای یکم نه صبر نداریم، همینی که گفتم. چون اینا چی دارن میگن حاجی؟ این همون یارویه که ای پدر سوخته. ببین من کل مشکلات زندگیم به خاطر این بود. اینا میخوان برن آقا، اینا میخوان برن اون خانواده رو یه کاری کنه بچهش بشه واسه اون خانواده، بعد بچه پدر سوختهش بزنه همه اونا رو بکشه ثروتشون رو بگیره. من نمیذارم همچین اتفاقی بیفته، امکان نداره. بچه‌ها الان دقیقاً فردای اون روزه. خب من یه حدسایی دارم میزنم که امروز اون یارو میخواد بچه‌شو بفرسته بیاد اینجا شرکت کنه. اگر شرکت کنه احتمال اینکه برنده بشه خیلی زیاده. خب منم هر جوری شده بچه‌ها دماغ من داره میخوره، هر جوری شده که بچه نباید بذارم اون بچه برنده بشه. خب چون اگه برنده بشه میره تک تکشون رو میکشه، کل ثروت این خانواده میرسه به یه آدم ابله، یعنی دو تا آدم ابله. دارم میام پدرتون رو هر جوری شده نباید بذارم یارو بره امتحان بده. بدو حاجی وایس این هم بچه هست، بذار ببینم چیکار میکنه. همون بچه دیروزیه. ببین پسر جون هم باید خودت قبول کنی دیگه. بیا برو بیرون بذار من برنده بشم. تو که نمیتونی. ببین من اگه برنده نشم و پدرم پوستمو میکنه. ای بابا چی داری میگی؟ ببین خیلی سر به سر من نذارا، منم واسه بار دوم دارم میام، خیلی با من کاری نداشت. بچه‌ها من این پدر سوخته رو میخوام بگیرمش. خب پدر سوخته به اینجا یا اول فراجی من تفنگ از کجا آوردم من نمیدونم، ولی ببین دیگه از این غلطا نمیکنی. من میدونم میخوای چه حرکت زشتی بزنی یا برو گم شو. ببین هیچ کاری بهت ندارم، ولی اگه جیغت در بیاد فردا دیگه اینجا رو نمیبینی. اوکی؟ چرا من همیشه باید اینجوری باشم؟ آقا تو رو خدای فرصت به من بده، من قول میدم امروز خودمو ثابت کنم. این فرصت که هیچی، من تا 3 میشمارم، اگر این کارو نکنی یعنی از اینجا بیرون نری میدم این آقایون ببرن دیگه، هم نمیتونی به اینجا. چه یه خبر خیلی بدی دارم واسه هممون. خبر بد من چیزی نیست به غیر از اینی که این آدم ابله همون بچه قبول شد. الان اون بچه شده فرزندی. فکر کن این همه مال و منال میرسه به یه بچه نیم وجبی که پدرش هم یه آدم خیلی دیگه شناختی نشدی دقیقاً کیه. بذار من برم خودش هم اینجاست. خودش آقا ببین این بچه میخواد پولاتو بگی به چند بار با چه زبونی به داداش شما اصلا تو بیرون. این بچه میخواد پولاتو بکشه بالا. خب این پدرش همون کسی بود که اومد ماشین زن تو دزدید. ای بابا دوباره تو چی میگی؟ بیا توی خونه من، برو بیرون. من یه خونه نگهبان نداره. مگه نشنیدی بابام چی گفت؟ برو بیرون. یکی خفه شد داداش، من میدارم میتر کنم تو رو. بچه‌ها هیچ کاری الان دست من بر نمیاد. خب من الان تک و تنها افتادم گوشه رینگ، هیچ کاری از دستم بر نمیاد. باید صبر کنم ببینم میتونم یه کاری بکنم یا نه. بذار ببینم یه فکری بچه‌ها من باید بکنم، اینجوری نمیشه. حال می‌کنی سوار استراتژی با ایزانتی‌ها می‌کنم تو اسکشی. بچه‌ها بذار ساعت رو نگاه کنم آجی، الان ساعت 12:30 ولی اینقدر من نمیدونم چرا اینقدر امروز سرد شده. هواشناسی بچه‌ها گفته میخواد بارون بیاد، امیدوارم نیاد. بذار برم واقعا من میخوام یه بار دیگه شانسم امتحان کنم. خب فقط نمیدونم چرا هیچ کس امروز توی خونه نیست. آجی خب هیچ کس نباشه که میام میبرم اساس زندگی اینا رو. آجی یه صدایی داره میاد. ببینم بچه یارو این بچه خره داره خونه رو میخواد آتیش بزنه با بنزین. بابا این دیگه این از 100 تا فرانکلین هم بدتره که. بذار ببینم. خب من نمیتونم الان برم جلوشا، نمیدونم شاید هم بچه یا همه تو خونه باشن، من نمیدونم کجا رفتن بقیه، ولی این داره پدر سوخت خونه رو به فنا میده. بابا چیکار داره میکنه؟ مبل داره چیکار؟ آجی از اون اونی تو فکرم رو مبل نکنی یا خیلی بده. وایس ببینم داره چیکار میکنه. آجی خیلی نباید منو ببینه اصلا. اوکی بچه کار این داداشمون تموم شد، رفت طبقه بالا. نمیدونم این صدای ترق دروغ و بدی داره میاد. بذار ببینم چی میخواد خانواده رو بکشه. چرا چاقو گذاشته رو مبل؟ آقا بذار من چاقو رو درش بیارم. پدر سوخته که بچه من چاقو رو درش آوردم. بذار ببینم بنزین ریخته. آخه میخواد خونه رو آتیش بزنه. بذار ببینم طبقه بالا داره چه غلطی صدای بدی داره میاد. کل خونه رو داره به فنا میده. من مطمئن شدم این داداشم دیگه 100% آقا پدرش بهش گفته. بچه پدرش گفته این دو تا آدمو باید بری بکشی دیگه. این دو تا آدم اینقدر ثروت دارن وقتی بمیرن دیگه میرسه به بچه‌شون دیگه. بچه‌ش هم که هیچ حالیش نمیشه، میره تقصیر اون پدر است بچه، نه این بچه. این بچه داره اعصاب منو میریزه بهم. بذار ببینم رفت تو گاراژ. بذار ببینم داره چیکار میکنه. اصلا آرزوهای من اینجاست. آرزوهای من فقط تو این خونه پیدا میشه. بذار ببینم بچه کجا رفت. بچه کجا رفت؟ بچه غیب شد رفت. من با چشم خودم دیدم رفت تو گاراژا. بذار برم بیرون آجی. بذار برم بیرون ببینم داستان.
یعنی ببین من یه دهنی از این بچه صاف بکنم. آقا ببین به خدا این بچه داره خونتو خراب میکنه. من جونتو نجات دادم، رفته بود چاقو گذاشته بود تو رخت خوابت، باورت میشه؟ نه مثل اینکه تو اصلا درست بشه نیستی ها. جناب سروان بگیرش اینو، من اصلا حال سره حرف ندارم. اوه بچه باورم نمیشه آجی، من یک هفته کامل زندان بودم اصلا با این سن، اصلا من نباید اینجوری بشم. دلیل این که من یه هفته آزاد شدم اینه که اینا گفتم بیا پول بده آزاد شد، من پول نداشتم دیگه، مجبور شدم گوشی تلفن موبایلمو بدم بهشون. الان دیگه همون تلفنم ندارم، کلا فقط $15 با ایدادتون پول نقد دارم دیگه. ببین من برمیگردم، من دوباره برمیگردم، چون ببین این دیگه همون چیزی هم که داشتم این پدر و این پسر پدر سوختش این دو نفر از من گرفتم. من دوباره میخوام برگردم به همون خونه. برو بریم آقایون عزیز، بیا اینجا. ببین من دیگه با هیچ کس شوخی ندارم، بیا اینجا ببینم، بیا اینجا که من باید پدرتون ببینم یه تلفن یه چیزی میتونم پیدا کنم ببینم هیچ کس پیغام یه چیزی نگذاشته. تلفن ببین هاشی نمیدونم صدامو داری میشنوی یا نه. همونجوری که برنامه‌ریزی کرده بودیم آخر این هفته قرار اینا برن مسافرت. سعی کن توی مسافرتی که میرن نمیدونم از بالا کوی یه چیزی پرتشون کنی با اینکه طبیعی جلوه کنه دیگه. بهت یه بار بیشتر تذکر نمیدم، من این پولو میخوام. اوه راست میگه، اینا میخواستن برن مسافرت، این بچه هم میخواد تو همون مسافرت اینا رو بکشه. آقا برو بریم، من زیاد وقت ندارم، میدونم کجا میخوام برن، من قشنگ میدونم اینا کجا میخوام برن چون هر سال بچه‌ها میرن اینا، این خانواده معروفن دیگه. آقا بدو بچه با چی برن؟ بچه‌ها یکم رانندگی با این هلیکوپتر رانندگیش میگن، یکم پرواز با این هلیکوپتر سخته. خب یکم مثل این بازی کامپیوتری واسه هم میتونستم برونمش. بذار ببینم بچه‌ها اون کوهستونی که اینا میخواستن برن دقیقاً همینجا بود. خب بذار ببینم دیدمشون. نه آقا موشک نمیخوام روشون بزنم، موشک بزنم بقیه‌شون هم میمیرن که. بذار ببینم داره چیکار میکنه. چیزی دیدم ولی چیز خوبی نبود. چی؟ بذار ببینم تو چه غلطی میکنی. بیا اینجا وای بابا این جلوتر بیا یا یه دونه گلوله حرومش میکنم. حاضر بچه اینا 1 2 بیا اینجا پدر سوخته. ببین فکر کردی میتونی راحت بیا اینا رو بکشی؟ آره من ببین بچه من نمیخواستم همچین کاریو بکنم خب، ولی باور کنید یارو حقش بود و حقشه که بندازمش پایین. نه نمیدازن پایین، برو گم شو. ولی ببین دیگه این طرفا نیا، برو گم شو. فکر اینجا میتونی بیا اینا رو دستگیر کنی؟ آره ببین حالا شما خوشگلا بیا اینجا ببینم. من فقط به شرطی میذارم شما زنده بمونی که منو با خانواده‌تون راه بدید دیگه، هیچ راهی به غیر از این نداری. بابا اصلا اینم نمیگفتی یا ما این کارو میکردیم، چون الان فهمیدیم که اون بچه میخواست با پدرش صاحب کل ثروت این خانواده بشن. از این بعد پسر مایی. اینجا رو نگاه کن بچه، من الان هر چی که دلم میخواد و دیگه تو زندگیم دارم، شدم پسر پولدارترین خانواده شهر. رو این ماشین هم بچه واسه خودم برداشتم، با اینکه میتونستم این ماشین رو بردارم دیگه، این ماشین واسه خودم در این ماشین مرسدس بنز اون روبرویی رو بچه‌ها دادم به پدرم دیگه، الان منتظرم بیاد ببرتش. خب بچه‌ها اینم بود از یه ویدیوی چالش فقیری تا پولداری به یه مدل دیگه بچه‌ها. امیدوارم باهاش حال کرده باشی. اگر بچه‌ها از اینجور سب ویدیوها دوست دارید مثل همیشه قلب من هشتگ توی کامنت ها اصلا یادتون نره که با این کارتون بچه‌ها هم به من خیلی انرژی میدید، هم من میفهمم اینجور ویدیوها رو دوست دارید و بیشتر از اینجور ویدیوها میسازم. عشق منید بچه‌ها، واسه حمایت کردن از منم دیگه میدونید بعد چیکار کنید. لایک و کامنت و سابسکرایب طبق روال همیشه اصلا یادتون نره. بزرگترین حمایتی که بچه‌ها از من میتونید بکنید همینه. مراقب خودتون، خانواده، اطرافیانتون باشید و تا یه ویدیوی خیلی خفن و باحال دیگه میبینمتون. خیلی زیاد دوستتون دارم. فعلا